خاک سرزمین شاد باد که شور حسین شاد باد تو نشان از مالیشان عرض پاکستان مرکز یقین شاد باد پاک سرزمین کن از آن قوت اخوت عوام گم ملک سلطنت آینده تا بنده باد شاد باد منزل مرا پرچم ستاره و حلال رهبر ترقی و کمال ترجمان ماضی شان حال جان استقبال سایه خدای ذوالجلال پرچم ستاره